یک لحظه صبر شد. دوستان عزیز، فرودگاه بین‌المللی شهر دوشنبه امروز پر از مخلص است. یکی از پهلوانان معروف، یکی از ورزشکارانی که در بالای عالم در اقیانوس دو طرف مبارزه می‌برد و نام و شرف جمهوری تاجیکستان را معرفی می‌کرد. نازک نرا آقا نازک نرا همه خاموش است جوانمردایی که دستگیری می‌کنند. سلام علیکم هموطنان. امروز در حیات من یک از روزهای فراموش شدنی است که به خاطر که من زیاده از 4 سال بود که در وطن نبودم و این هم یک روزی خوشایندی است که من در وطن قرار دارم. البته با این برادران که من در اینجا رسیدم من که منتظر نبودم که باز هم یک بار دیگر چه بگویم با یک موتیواسیا میتونه که مردم ما چقدر از ما چی ها انتظارن، چی خیلی ما رو دستگیری میکنن. البته این یک روحیه ما رو بلند میکنه. البته من از همه برادرایی که آمدن و هستن در دیگر جایی که ما رو چیز میکنن دستگیری میکنن مینداری خود رو بیان کردن یا از اهل اویله سر کرده. همچنین اکبر جان قربان که از طرفی راست من از این روبر کلوبی اکبر است که مدتی چند فصل خیلی از دستگیری میکنه. با دستگیری این برادران ما با امریکا ها و دیگر مملکت ها رفته پرچم خود ما رو بالا برداشته. لایق من می‌دارم که شما سر لباس ملی و خصوص تاجیکی با سر لباس ملی اسلام میکنم تا اون وقتی که خود رو احساس نکنم. من وقتای پیش که خیلی اسلام میکردم. وقتی که من اولین بار شرطنامه کردم با PFL من بیشتر فکر میکنم در بالای همون مبلغی که یعنی $1 میلیون بیشتر در همون فکر میکردم. بعدا دیدم که مردم چقدر میخوان چیز بعد یک حسی وطن دوستی پیدا شد. البته خواستم که کمربند معرفیگری البته برای من چیز یعنی هدف اساسی پرچم برداشتن ملت. بله البته البته در اونجا بود برادری که ترجمه کرد. ما در اونجا فکر کردیم که خوبتر بشه با زبان مادری خود حرف زنیم تا اینکه در امریکا هم شون هم از زبان مقصد شما بعضا ترجمه روسی و در راستی برای بازی ما در این مورد یکم صحبت نکرد با میزان ما دیگر مسئولیت چکه بروباری و دیگران میکنم چیز یکی فکر میکنم که میبینیم برای من هیچ بیشتر نمیتونم باید روی یک دیگر برادرام رو گوش کنیم چی میشود خیلی در آینده پیش میاد. البته اگر پیشنهادهای خوب شود خب چرا راستی من این رو خوش نکردم و احلام یک در وقت من
بله مخلصان عزیز یک بار تاجیکستان و پیش بس آواز 3 مراتبه تاجیکستان و پیش یک بار ضربه براشان